شغالی نوکر شیری ژیان بود، به فرمان وی او در هر زمان بود. سرای شیر را گاهی می رفت، لباس و جامه اش را گاه می شست. گهی شانه بیالش می کشید او، شپش می جست گاه از رویش از مو. گهی می گفت از بهر شکایت، به بستر تا بخوابد شیر راحت. همه روز و شب از پسمانده شیر، شکم می کرد از این نوکر سیر. چنین می کرد او با جانفشانی، به خدمت نزد شیر زندگانی. قضا را تا که روزی دید ناگاه، به بیشه سایه خود را در راه. چو کوهی سایه اش چون تخت سنگی، به قامت در بزرگی و بلندی. بدین سودا که او را هست جثه، به سان صخره مانند سایه. به خود گفتا چرا با این هیبت، به شیری من کنم باید خدمت. رسم اینک چون در محضر وی، به خدمت می کنم مجبور آن کی. که او خدمت مرا باید نماید، مرا این بندگی دیگر نشاید. بدین سودا شتابان جانب شیر روان گردید. او چالاک چون تیر، نظر بر سایه خود کرد آنگاه. به تعجیل او چون می رفت در راه، ولیکن دید گشته سایه اش کم. نشانی نیست از آن کوه محکم. به خود پس گفت زین پس میهمانم، که تا در نزد آن شیر ژیانم. نباید چون با این قد و قامت، به شیری من کنم زین پس خدمت. چو رفت او پیشتر از سایه خویش، ندیدم ما به قدر یک وگر بیش. به خود گفتا پس او خدمت به سلطان، بود از طالع و بخت بزرگان. به دنیا تا که دارم زندگانی، کنم بی مزد و منت جانفشانی. به خدمت کردن آن شیر شرزه، که باشد افتخاری بهر بنده. بگفتم این مثل را از بر آن، گشاید شاهزاده تا که چشمم. شود از خواب غفلت تا که بیدار، نباشد غرق دایم تا در افکار. که ماند الله بیند خویشتن را، گهی گاندی اندر وهم و سودا. چه پا از حد خود بیرون گذاری، به دست خود دهی ناگاه کاری. چو گردد از گلیمت پای بیرون، بگردد پاره شلوار تو با کون.